سلام، با خبرهای این ساعت طلوع با شبکه جهانی طلوع نیوز خوش آمدید. امروز جمعه دهم ماه سنبله سال 1391 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 31 ماه آگست سال 2012 میلادی. در آغاز سرخط چند خبر. هراس‌افکنی مانع جدی در برابر تامین صلح و ثبات در کشورهای منطقه. هنجار والی بامیان از بدتر شدن اوضاع امنیتی در این ولایت. و گفته های کاخ سفید درباره برنامه های هسته‌ای ایران. مشروع خبرها. رئیس جمهور کرزی هنوز هم هراس‌افکنی را یک مانع جدی در برابر تامین صلح و ثبات در تمامی کشورهای منطقه می داند. رئیس جمهور کرزی می گوید که از میان بردن گروه های هراس‌افکن نیازمند کمک های مشترک کشورهای منطقه و جهان است. آقای کرزی که در 16 نشست سران کشورهای عضو جنبش عدم تعهد سخن می زد، بر پشتیبانی افغانستان از موقف این جنبش در راستای مبارزه با چالش های جهانی نیز تاکید کرد. شهلا مرتضایی گزارش می‌دهد. رئیس جمهور کرزی در 16 نشست سران کشورهای عضو جنبش عدم انسلاک زیر نام صلح پایدار در سایه مدیریت مشترک جهانی گفت که هراس‌افکنی هنوز هم به حیث مانع جدی در راه تامین صلح و ثبات در تمامی کشورهای منطقه است. ما به این باور هستیم که شکست هراس‌افکنان و از میان برداشتن تهدیدهای این گروه‌ها نیازمند تشریک مساعی و همکاری های مشترک دو جانبه منطقی و جهانی می باشد. رئیس جمهور کرزی در این نشست می گوید که حکومت افغانستان به تعهدش در برابر روند گفتگوهای صلح با مخالفان مسلح پابند است. ما آماده هستیم تا با آنان صلح کنیم که دست از خشونت بردارند، روابطشان را با سازمان های هراس‌افکنی قطع کنند و قانون اساسی افغانستان را بپذیرند. رئیس جمهور کرزی با توجه به اهمیت نشست جنبش عدم انسلاک میگوید که در شرایط کنونی ظهور قدرت‌های نوین اقتصادی جهان سبب شده است تا کشورهای بزرگ غربی قدرت را با ملت‌های رو به توسعه شریک سازند و این امر است که منتج به ایجاد فضای سیاسی و اقتصادی چند قطبی در سطح جهانی شده است. جنبش عدم انسلاک در سال 1961 میلادی با حضور رهبران چندین کشور در شهر بلگراد یوگوسلاویا اعلام موجودیت کرد. در حال حاضر 120 کشور عضو این جنبش هستند و 17 کشور و شماری از سازمان‌های جهانی عضویت ناظر جنبش عدم انسلاک را به عهده دارند و ریاست آن به گونه نوبتی برای 3 سال به یکی از کشورهای عضو تعلق می‌گیرد. امسال ریاست نوبتی این جنبش برای 3 سال به کشور ایران واگذار شد. طالبان خواهان اثرگیری گفتگوهای صلح با واشنگتن هستند. سهیل شاهین یکی از 5 مقام طالبان که در گفتگوهای پنهانی با واشنگتن حضور داشت میگوید که طالبان در صورت آماده پیشبرد گفتگوهای صلح با ایالات متحده آمریکا هستند که واشنگتن 5 زندانی طالب را زندان رها سازد و به تعهداتش به این گروه عمل کند. آقای شاهین در سخنان تازه‌اش در قطر هشدار می‌دهد که اگر آمریکا با وعده‌هایش که به طالبان داده است عمل نکند، طالبان به جنگ ادامه خواهند داد. شکیلا ابراهیم خیل گزارش می‌دهد. سهیل شاهین یکی از 5 مقام بلندپایه طالبان که در گفتگوهای پنهانی صلح با واشنگتن حضور داشته است، از آمادگی این گروه برای اثرگیری گفتگوهای صلح با واشنگتن سخن می‌زند. سهیل شاهین که یکی از دیپلمات‌های رژیم طالبان بود، در تازه‌ترین سخنانش در دوحه پایتخت قطر با تلویزیون NHK از واشنگتن می‌خواهد تا وعده‌هایی را که در گفتگوهای پنهانی به طالبان داده است، عملی سازد. ما اکنون یکدیگر را درک می‌کنیم و دفتر هم قرار است بازگردد و تبادله زندانیان نیز صورت گیرد. این مقام بلندپایه گروه طالبان هشدار می‌دهد که اگر ایالات متحده آمریکا در اجرای این تعهداتش ناکام بماند، طالبان راه نظامی را در پیش خواهند گرفت و به جنگ ادامه خواهند داد. آتش بس بخش از این گفتگوها خواهد بود. اگر آنان با امارات اسلامی افغانستان گفتگو نکنند، امارات اسلامی چاره جز تعقیب کردن راه گذشته را نخواهد داشت. To follow the same option to resisting.
این مقام طالبان می افزاید که طالبان و مقام های امریکایی از سال 2010 میلادی بدین سو تا کنون چندین بار با هم گفتگو کردند و برای گشایش دفتری برای گفتگوهای صلح در قطر و نیز رهایی 5 مقام زندانی طالبان به توافق رسیدند. اما از آنجایی که دیده می شود ایالات متحده امریکا تا کنون درباره رهایی 5 مقام طالبان از زندان اقدام نکرده است، هزمین رو گفتگوهای صلح میان امریکا و طالبان به تعلیق درآمدند. در حالی که ایالات متحده امریکا از طالبان خواسته است که پیوندشان را با شبکه القاعده قطع نمایند، ساحل شاهین ارگونه پیوند طالبان را با القاعده رد می کند و می گوید که هیچ عضو القاعده دیگر در افغانستان وجود ندارد. خیزش های مردمی پیام روشن برای طالبان است که دیگر مردم افغانستان به سالهای گذشته بر نمی گردند. دیدبان جهانی حقوق بشر هرچند این خیزش ها را پیشرفت تازه مردمی در افغانستان می داند، اما می گوید که حکومت افغانستان نیز باید آگاه باشد، زیرا این خیزش ها در حال حاضر تنها در برابر طالبان است و از اینکه مردم از کارکردهای حکومت افغانستان هم چندان خوشنود نیستند، به همین علت احتمالاً در آینده ها مردم در برابر حکومت این کشور نیز خواهند ایستاد. صالح سادات گزارش می دهد. به دنبال خیزش های مردمی در ولایت های غزنی، فاریاب، لغمان، بادغیس، ننگرهار و لوگر، دیدبان جهانی حقوق بشر می گوید که این خیزش ها پیام روشن را برای طالبان می دهد که دیگر مردم افغانستان به زمان سخت گیرانه طالبان و به عقب بر نمی گردن. به گفته دیدبان جهانی حقوق بشر، این خیزش ها ثابت می سازد که دیگر هیچ گروه نمی تواند که مکتب ها را بروی کودکان بسته کند. I think it brings a message to the Taliban, which is. من فکر می‌کنم که این خیزش‌ها پیامی را برای طالبان می‌رساند که دیگر مردم افغانستان قوانین و اصول سخت‌گیرانه طالبان را نمی‌پذیرند و مردم افغانستان می‌دانند که طالبان درباره حقوق بشر سیاست روشن ندارند. طالبان می‌گویند که از کودکان در عمله‌های انتحاری کار نمی‌گیرند، غیر نظامیان را نمی‌کشند و طرفدار آموزش و پرورش هستند، اما به هیچ یک از گفته‌ها تاکنون عمل نکردند. در همین حال دیدبان جهانی حقوق بشر می‌گوید که این خیزش‌ها هشدار برای حکومت افغانستان نیز هستند، زیرا مردم از کارکردهای حکومت راضی نیستند و از آنجایی که دیده شده است که حکومت افغانستان به نیازمندی های مردم این کشور رسیدگی نکرده است. منظورم این است که این خیزش ها در افغانستان ادامه خواهند داشت. شما می دانید که حکومت افغانستان و نیروهای خارجی از این خیزش ها حمایت کردند، اما حکومت افغانستان باید محتاط باشد، زیرا این خیزش ها نه تنها که در برابر طالبان هستند بل در برابر حکومت نیز هستند. از آنجایی که دیده شده است که حکومت خدمات لازم را چون آموزش و پرورش و خدمات بهداشتی را در شماری از بخش های افغانستان برای مردم نتوانسته است و مردم افغانستان خواهان تنها گذاشتنشان هستند. دیدبان جهانی حقوق بشر از حکومت افغانستان می خواهد تا از این خیزش ها به گونه جدی نظارت کند و نگذارد که این خیزش ها چالش های تازه را به میان آرد و شمار از حلقه ها نیز از این خیزش ها استفاده سو کنند. والی بامیان از بدتر شدن وضعیت امنیتی در این ولایت هشدار می‌دهد. والی بامیان می‌گوید که برخ افراد ضد حکومتی که در پاکستان آموزش دیدند در بخش‌هایی از این ولایت دست به فعالیت‌های هراس‌افگنی می‌زنند و افراد دیگری را نیز جذب می‌کنند. وی تأکید می‌ورزد که این موضوع را با شورای امنیت و نهادهای امنیتی کشور نیز در میان گذاشته است. از سوی هم در حالی که گزارش‌هایی از بدرفتاری نگهبانان والی بامیان با مردم در این ولایت وجود دارند، اما والی بامیان این گزارش‌ها را نادرست میداند. شکیلا ابراهیم خیل گزارش میدهد. بامیان که یکی از ولایت های امن کشور به شمار می رود، اکنون تلاش ها برای نام ساختن این ولایت ادامه دارند. والی بامیان در گفتگوی با تولونیوز از بدتر شدن وضعیت امنیتی در این ولایت سخت ابراز نگرانی می کند و می گوید که با استخراج معدن زغال سنگ از سوی یک شرکت چینایی شماری از باشندگان این ولایت بیکار شدند و این کار نیز بر افزایش ناامنی ها در این ولایت افزوده است. تعداد کسایی هستند که از زمین مناطق میرن به پاکستان تربیه میشن و برای افکار ضد دولتی یک فکر ضد دولتی دارن، بیشتر میفرن برای فعالیت های ضد دولتی در اونجا تربیه میشن و کسایی که بیکار موندن دقیقا از طرف از اونا جذب میشن. والی بامیان میگوید که ناامنی ها بیشتر از بخش های شمال شرق این ولایت به ویژه ولسوالی های شکاری و کاهمرد که با ولایت بغلان هم مرز هستند سرچشمه میگیرد.
خب اگر به این شکل باقی بانه یقینا که وضعیت امنیتی بدتر خواهد شد اگر اقدام نشود. اگر به صورت اون هماهنگی بین سه ولایت همجوار مثل پروان و بغلان و بامیان با وجود نبه یقینا که ناامنی گسترش خواهد یافت، اما کوشش میکنیم که جلوی موضوعات بگیریم. با این همه والی بامیان یکی از چالش های مهم این ولایت را نبود برق میداند و میگوید که زیلاند جدید وعده کرده است که یک دستگاه تولید برق حرارتی در این ولایت بسازد. بانوس رابی به مردم بامیان اطمینان میدهد که تمامی بودجه انکشافی که برای بازسازی این ولایت داده میشود حیف و مال نشده و به مردم این ولایت مصرف میشود. به گفته ایوه حکومت مرکزی به این ولایت در حدود 50 تا 70 میلیون دلار بودجه میپردازد، اما همه ساله برای بازسازی این ولایت 120 تا 130 میلیون دلار مصرف میشود که مقداری از این پول را حکومت محلی از برخی نهادها به دست میآورد. ماین های جاگذاری شده در ولایت کندهار باشندگان این ولایت را با خطر جدی روبرو ساخته است. مقام های امنیتی در کندهار هشدار می دهند که تلفات غیر نظامیان در این ولایت در نتیجه انفجار ماین های کارگزاری شده سوی مخالفان مسلح دولت افزایش یافته است. کارگزاری ماین ها سوی طالبان در ولایت کندهار برای نیروهای افغان و خارجی نیز نگران کننده گفته شده است. بریاله رحیمی گزارش می دهد. ماین های کارگزاری شده سوی مخالفان مسلح دولت و پیش طالبان در بخش هایی از کشور از پیش نگران کننده بوده است، اما این بار نظامیان افغان در ولایت کندهار از افزایش ماین های کارگزاری شده سوی طالبان در این ولایت هشدار می دهند. ماین های کارگزاری شده در بخش هایی از ولایت کندهار برای غیر نظامیان بیشتر نگران کننده بوده می تواند، زیرا با باور مقام های امنیتی این ولایت تلفات غیر نظامیان در نتیجه انفجار این ماین ها در کندهار افزایش یافته است. تلفات شمیر در ملکی خلق هم طور پر در ماینو دی دیز مستر کمک میکی در ملکی خلق در تلفات مخب امنی واسه بی او در دیه ناولی پیش یا در ناولو شیشی دی که در بشریت زد دی در دیه مخب امنی واسه بی. پیش از این هم مقام های امنیتی کندهار از ماین های کارگزاری شده سیاد از سوی طالبان در بسیاری از ولسوالی های این ولایت ابراز نگرانی کردند. ظاهراً ماین های کارگزاری شده سوی مخالفان مسلح دولت ماموریت نظامیان افغان و خارجی را هم با دشواری های روبرو ساخته است، چنان که بیشترین تلفات بر این نیروها در نتیجه انفجار ماین های کارگزاری شده گفته شده است. شمار از باشندگان ولسوالی فارسی ولایت هرات به دلیل ناامنی ها در این ولسوالی در شهر هرات دست به تجمع اعتراض آمیز زدند. آنان ادعا می کنند که حتی از ابتدایی ترین امکانات زندگی بهره مند نیستند و افزایش ناامنی ها در این ولسوالی آنان را با چالش های بسیار روبرو ساخته است. در همین حال سخنگوی والی هرات این گفته ها را تایید می کند، اما تاکید می ورزد که برای تامین امنیت ولسوالی فارسی به زودی پلیس محلی فعالیتش را در این ولسوالی آغاز خواهد کرد. جاوید زیارت جاهی از هرات گزارش می دهد. ولسوالی فارسی از دورترین ولسوالی های هرات به مرکز این ولایت است و به گفته این اعتراض کنندگان باشندگان این ولسوالی تا کنون به گونه بومی زندگی می کنند و در 10 سال گذشته با آن که بازسازی های در دیگر ولسوالی ها انجام شدند، اما نه به امنیت آنان توجه شده است و نه هم به وضعیت زندگی باشندگان این ولسوالی. به فرچی ما هیچ امنیت نیه، ما مردم فرچی متر مالک میشه، نفر مفتتاف میشه، اونای مفتتاف میشه، زنده به گور میشه، مالای ما سالانه 10 متر 20 متر به غارت میره، دولت هیچ توجهی نداره. تا حالا 2 تا قماندانای ما به همین راه فرچی شهید شده، سالانوار ما سربریده شده، اما دولت هیچ اقدامی نکرده. در همین حال سخنگوی والی هرات هرچند مشکلات موجود در این ولسوالی را تایید میکند، اما میافزد که در 1 سال گذشته بازسازی های هم در این ولسوالی انجام شدند. تشکیل پلیس متاسفانه در تمام ولایت هرات کم بود است. وزارت امور داخله به ما وعده داده که تشکیل پلیس افزایش خواهد یافت. با افزایش پلیس ما امیدوار هستیم که بتوانیم تعداد سربازان ولسوالی فرسی را افزایش بدیم. این اعتراض کنندگان می افزایند که از ابتدایی ترین امکانات صحی و آموزشی بهره مند نیستند و مقامات حکومتی بر بنیاد قانون انکشاف متوازن را رعایت نکردند. ادامه خبرها.
کاخ سفید هشدار می‌دهد که دریچه فرصت برای حل مسئله هسته‌ای ایران از راه دیپلماتیک برای همیشه باز نخواهد بود. سخنگوی کاخ سفید می‌گوید که ایالات متحده آمریکا گزارش تازه آژانس جهانی نیروی هسته‌ای را درباره فعالیت‌های هسته‌ای ایران به گونه دقیق مطالعه می‌کند و یک بار دیگر از ایران می‌خواهد تا بر بنیاد تعهدات جهانی‌اش عمل کند. بخش گزارش تازه آژانس جهانی نیروی هسته‌ای درباره توسعه یافتن فعالیت‌های هسته ایران با انتقاد سخت کاخ سفید روبرو شده است. سخنگوی کاخ سفید هشدار می‌دهد که اگر ایران در پیوند با فعالیت‌های هسته‌ایش بر بنیاد تعهدات جهانی خودش عمل نکند، ایالات متحده آمریکا از تمامی گزینه‌ها برای جلوگیری از دستیابی این کشور به جنگ‌افزارهای هسته‌ای کار خواهد گرفت. رئیس جمهور بارها واضح ساخته است که وی برای جلوگیری از دستیابی ایران به جنگ افزارهای هسته‌ای متحد است. وی برای وادار ساختن ایران تا اینکه بر بنیاد تعهدات جهانیش عمل کند، تلاش‌های بی‌پیشینه ایران انجام داده است. این گفته‌های سخنگوی کاخ سفید در حال ابراز می‌شوند که بر بنیاد تازه‌ترین گزارش آژانس جهانی نیروی هسته‌ای، ظرفیت تولید در مرکز هسته‌ای فردو دو برابر شده است. هرچند در این گزارش آمده است که ایران از سال 2010 میلادی به این سو 189 کیلوگرم یورانیم با غلظت بالا تولید کرده است، اما ایران میگوید که از غنی‌سازی یورانیم در مرکز هسته‌ای فردو با مقاصد غیر نظامی کار گرفته می شود. در این گزارش نیز آمده است که ایران منطقه نظامی پارچین را به حد پاکسازی نموده است که این کار مانع بررسی بازرسان آژانس جهانی نیروی هسته‌ای خواهد شد. غرب این باور است که در ساحه نظامی پارچین آزمایش‌های هسته‌ای انجام داده شده‌اند، ادعایی که از سوی مقام‌های بلندپایه ایران همواره رد شده است. و فرانسه و بریتانیا از تمامی گزینه‌ها در برابر حکومت بشار الاسد کار خواهند گرفت. وزیران خارجه بریتانیا و فرانسه میگویند که برای حمایت از هزاران غیر نظامی در سوریه هیچ گزینه‌ای را به شمول بعض منطقی پرواز ممنوع بر حکومت بشار الاسد رد نمی کنند. و این هم چند خبر اقتصادی. حکومت برای رشد پایدار اقتصادی کشور هنوز هم یک راهکار مناسب ندارد. مسئولان اتاق تجارت و صنایع میگویند با توجه به تعهدات حکومت افغانستان در نشست توکیو، وزارت‌های کلیدی بخش اقتصادی کشور هنوز هم برای رشد اقتصادی کشور کار نکردند و نیاز است تا برای حل مشکلات اقتصادی در کشور اقدامات جدی روی دست گرفته شوند. از روی هم مسئولان این اتاق میگویند برای مبارزه جدی با فساد اداری نیاز است از تجربه های کشورهای جهان مانند گرجستان استفاده شود. ذبیح‌الله جهان مل گزارش می‌دهد. اتاق تجارت و صنایع میگوید با توجه به مشکلات روزافزون اقتصادی در کشور هنوز هم حکومت یک راهکار مناسب اقتصادی ندارد. آنان میگویند اگر اقدامات بیدرنگ برای کاهش بیکاری، رشد تولیدات داخلی با کمک به کشاورزان روی دست گرفته نشود، وضعیت از این هم بدتر خواهد شد. یا ورشتن پیاله که من حق نلرم شده غصی و سیگو یا ورستپات کرانه یا ورستپات مالداری یا ورستپات یا ضعیف صنایع مانوفکتورینگ داده وانسان لپاره دشار مصدق خبر داد. این در حالی است که حکومت افغانستان در نشست توکیو برای بهبود وضعیت اقتصادی و عملی ساختن برنامه‌های مفید برای کاهش فساد اداری در کشور تعهد سپرده است و جامعه جهانی هم کمک‌هایش را به افغانستان مقید به این شروط دانسته است. اداره ملی نرم و استاندارد از نصب نخستین دستگاه مجهز آزمایش مواد نفتی در کشور خبر می‌دهد. مسئولان این اداره می‌گویند با بکارگیری از این دستگاه مشکلات کنونی از رهگذر کیفیت مواد نفتی در کشور تا اندازه حل خواهد شد. از سوی هم مسئولان این اداره می‌گویند قرار است آزمایشگاه عمومی مواد نفتی به سطح کشور در شهر کابل ایجاد شود. در این باره هم ذبیح‌الله جهان مل گزارش می‌دهد. مسئولان اداره ملی نرم و استاندارد میگویند قرار است تا پایان امسال آزمایشگاه عمومی مواد نفتی در شهر کابل ایجاد شود و با ایجاد این آزمایشگاه از یک سو تمام آزمایشگاه های مواد نفتی در بندرهای کشور نظارت خواهد شد و از سوی دیگر از عرضه مواد نفتی کم کیفیت در بازارهای پایتخت تا اندازه جلوگیری خواهند شد. به همین ترتیب کار تدارک لابراتوار مجهز مواد نفتی کابل من حیث کمپلکس اصلی لابراتوار که در آینده نظارت بر سایر لابراتوارها در افغانستان داشته باشه هم آغاز شده، مشخصات تکنیکیش ترتیب است و در آینده خیلی نزدیک به داوطلبی سپرده خواهد شد. در امین المسئولان این اداره میگویند تا چند ماهی دیگر سه آزمایشگاه مواد ساختمانی نیز در کشور ایجاد خواهند شد که با کمک آن مواد ساختمانی که به کشور وارد میشوند تعیین کیفیت خواهد شد.
خبرهای ورزشی را همکارم سمیر رسا تقدیمتان می کند. سلام دوستان، به چند رویداد ورزشی خوش آمدید. مراسم قرعه‌کشی رقابت‌های فوتبال لیگ قهرمانان باشگاه‌های اروپا دیشب در موناکو برگزار شد و 32 تیم حاضر در رقابت‌ها در 8 گروه 4 تیمی تقسیم شدند. در گروه اول پورتوی پرتغال، دینامو کیف اوکراین، پاری سن ژرمن فرانسه و دینامو زاگرب کرواسیا قرار دارند. در گروه بی آرسنال انگلستان، شالکه 04 آلمان، اولمپیاکوی یونان و مونپلی فرانسه قرار گرفتند. در گروه سی میلان ایتالیا، زن سنت پرسبورگ روسیه، اندرلشت بلژیک و مالاگا اسپانیا حضور دارند. در گروه دی رئال مادرید اسپانیا، منچستر سیتی انگلستان، آژاکس آمستردام هلند و بورسیا دورتموند آلمان قرار دارند. در گروه ای چلسی انگلستان، شاختار دونسک اوکراین، یوونتوس ایتالیا و نوردسلند دنمارک قرار دارند. در گروه اف بایرن مونیخ آلمان، والنسیا اسپانیا، لیل فرانسه و بارسا بورسیوف بلاروس قرار گرفتند. در گروه جی بارسلونا اسپانیا، بنفیکا پرتغال، اسپارتاک مسکو روسیه و سیلتیک اسکاتلند قرار گرفتند. در گروه اچ منچستر یونایتد انگلستان، براگای پرتغال، گلاتا سرای ترکیه و کلوژ رومانیا قرار گرفتند. بعد این ترتیب تیم های فوتبال رئال مادرید اسپانیا، منچستر سیتی انگلستان، آژاکس آمستردام هلند و بورسیا دورتموند آلمان در گروه مرگ قرار گرفتند. آندرس اینیستا، هافک اسپانیایی تیم فوتبال بارسلونا، جایزه بهترین بازیکن اروپا در سال 2011 را از میشل پلاتینی رئیس یوفا دریافت کرد. لیونل میسی، دیگر هافک باشگاه بارسلونا، و کریستیانو رونالدو، مهاجم تیم فوتبال رئال مادرید، از دیگر نامزدهای نهایی دریافت این جایزه بودند. بهترین بازیکن اروپا با رأی خبرنگاران 53 کشور عضو اتحادیه فوتبال اروپا انتخاب شد. میسی سال گذشته نخستین جایزه بازیکن برتر اروپا را از میشل پلاتینی رئیس یوفا دریافت. اکنون توجه کنید به چگونگی هوای فردا. فردا کابل آسمان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 35، پایین‌ترین 22. مزار شریف آسمان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 37، پایین‌ترین 29. کندهار آسمان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 38، پایین‌ترین 23. جلال آباد آسمان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 42، پایین‌ترین 25. و سرانجام در شهر هرات آسمان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 36، پایین‌ترین 22. استوجهتان به خبرهای این ساعت تشکر، خدا نگهدار.